سلام علیکم بینندگان عزیز، من تشریف خلیلوف هستم. نمایش دوم برنامه رهبره یعنی که راهبرا را از استودیوی کران فیلم پیشکش شما میگردونیم. تماشا کنید، حلاوت برید. خیلی دوستان عزیز، گفته و مردک ما میده حرکت میکنیم، نوارهای عجایب روی دنیا رو برای شما پیشکش میکنیم. همین خیلی است. خب بینندگان عزیز، آغاز میکنیم، صحبت میکنیم، چقچق میکنیم با شما راهبرا. بینندگان عزیز، شما در خاطر داشته باشید اگر وقتی که کودک بودیم، یک ساله بودیم، 2 ساله بودیم، در دهه که نو واسه در کجای زندگی میکردیم نمیکردیم، وقتی که پدر و مادرمون یگان خانه خیش تبار مهمانی میرفتن، وقتی که ما را کودک میدکی بودیم 1 ساله 2 ساله نمیبردن مهمانی قدشان، ما چقدر داد میگفتیم، چقدر گریه میکردیم، وای داد میگفتیم و قصد جغس میکردیم که ما را همراه تون ببرید. دریا داری برادر؟ کسی درد نداره این لحظه را ببینه که ایام دوره کودکی چقدر شیرین بود، که چقدر گریه میکردیم پشت پدر و مادر. همین لحظه مانند همون لحظه ها هست. یک چند ماه پیش سفر کردم طرف جمهوری مردمی چین یعنی که خیتای تماشا کردم، خیلی حلاوت بردم و یک باغ حیوانات رفتم تماشا کردم، بسیار باغی کلان. در همون باغی کلان همون میمونی که در کودکیش ای قفای صاحبش خدر گریه و ناله کرده گریه میکرد، اما در همون باغ حیوانات دیدم. بسیار هوا بلند، فکرش چخ، در تنش بروک جنس پوشیدگی که بسیار کارهای بی‌شرمی کرد. یک چند لحظه نوار گرفتم، این یک لحظه تماشا کنید. 1 2 ร้อนไม่ใครตอบอ่ะไม่พร้อมไหมเนี่ยพร้อมไหมเนี่ยคีสยิ้มล็อกสุดกระแสกอดหอมแก้มหอมแก้มพูดยังไงก็พูดยังไงก็ไม่กระโถนไม่ได้آن دیدین خیلی کارهای بی‌شرمی کرد. میمون این طرف فریاد کردم، 3-4 شب پلاقش دادم، گفتم این خیلی کارو تا نکن. در میدکیت کی چی بدی؟ انا اوجی چی شدی؟ اینا گفتم دوری همون میدکیت نوارش نشان دادم. با من نگاه نمیکنه، گپ نمیزنه. گفتم من یک بار دیگه این کارو تا تکرار کنی، همین نوارت در اینترنت میفردم، تمام میمونا روی دنیا میبینن، شرمنده میشه دیگه. کلا تا برداشت نمیتونی، برو که چیز تا بدر میکنی. اهمیت نداد دیگه، قهرم کرد. همون نوار در تمام سایت ها پرتافتم، تمام میمونا روی دنیا زیاده چند میلیون میمون تماشا کرد. مهمانخانه که ما زندگی میکردیم بینندگان عزیز در پیش همون باغ حیوانات بود. سفری ما پیشید گفته و مردک وقتی که چیپتم خریدیم پیش از آمدن گفتم در دل نمونه، گفته یک بار ای حال احوال همون میمون خبردار شم. رفتم باغ حیوانات، میمون دیدم. در باغ حیوانات در پشت پنجره بود. طرف بیزب نگاه کرد و گفت که تشریف او کاری خوب نکردی. اون نوار دوره کودکی را در اینترنت پرتافتی، تمام میمونا روی دنیا دید. به علم نگاه کرد، ای چشماش اشک ریخت. بعد من در دل گفتم که چی به کارهای بیزیب کردی؟ پشیمان بود، ای چشماش فهمیدم که میمون پشیمانه. در پشت پنجره سیگارت کشیده شیشته است. وقتی که به وطن برگشتم
یک روز در یک کانال خارجی دیدم که عمو میمونی که در خطای بود برای سیگارت کشیش از همون باغ حیوانات سمالیات قطعی میبرنش در یک باغ در همون جنگل آفریقا به پاراشوت میپرتویند. وقتی که سمالیات میپرتونش میمون در زمین میزنه، در پیش همون روزانه جنگل میزنه، روزانه جنگل سیاه‌پوستا میزنه. ببینید چه خیلی همون میمون عذاب میتن، مسخرش میکنه، احوالش بسیار بده. Hey, lady, yo, bite, don't come, you gotta bite. Hey, buku, no. Kamu jangan, kau wira. Kau boleh lari, kau bisa lari. Kau mila, kau bisa lari. Kau wira. Ah! Oh boy, mata boy. Maro bosan. گفته مردک شای حیوانات شیره. بعد این واقعات تمام حیوانات میمون گوش میکنن تا تیراش تمام شده نه. بینندگان عزیز، شما جیمز کامرون کارگردان مشهور دنیا رو میشناسید که انا کینوی تیتانیک فیلم اواتار بناور گرفته بود که زیاده 7 میلیارد دلار الان اواتار فایده آورد با بودجه همین کینا استودیو. شما دربارش با خبر هستید، تماشا کردید ولی کینا حلاوت هم برده اید. جیمز کامرون یک فیلمی نو بناور گرفت با نام حمله مرغان، از طرف کینا استودیو پارامونت پیکچرز بناور گرفته شده است. شما میتونید روزهای نزدیک یعنی که سال 2065 در کینوتئاترها تماشا کنید. حالا بینندگان عزیز، از همون کینوی حمله مرغان یک پارچه‌شون آماده کردم که شما میتونید تماشا کنید. خب بینندگان عزیز، در دوام فیلم همون کودک یک 2 سال کلان که میشوه در یک مرخانه امو خروزی که در دوره کودکیش عذابش داده بود امو را میبینه و آستا مهایلانه اوستاکارانه میخواد که از همون خروز قصاص بگیره. در دوام فیلم همین بچه ننگ میکنه، ناموس میکنه، همسایش فقط تنه میکنه که خروزک شما را زد. پدرش یک آپل داره، آپل میفروشه میره طرف امریکا. در زلی کانور مگرگر 1 سال مشق میکنه، تمام اصولا را میآموزه، میپره میاد تاجیکستان، قطعا همون خروز یک به یک میبروید. خب بینندگان عزیز، اصولای کانور مگرگر فایده نمیکنه، آپل پدر برباد میروه، این بچک ننگ میکنه میروه پیاده طرف خیتای استاد بروسلی نمیروه، اونجا خیلی مشق میکنه، اصولای کنفو را یاد میگیره. با برگشتن میآید طرف همین وطن میروه، انا پیش همون صاحب خروز میگه خروز بگو بیاید، یک به یک میزنم. صاحب خروز میگه که ما خروز کلش گرفتیم، آش کردیم زدیم، خروز نیست. بینندگان عزیز، من خاطررسانی میکنم که نمایش دومی برنامه روبرو از تقدیم استودیو کران فیلم من تشریف خلیل فرستم. بینندگان عزیز، نواری که از ما پیشکش شما میگردونیم درباره دزدوه گرم بدر کردیم بسیار گرم. پیشکش شما میگردونیم درباره دزدوه. این حال در تمام سوپرمارکت ها همون کامرای نظارتی که در گوشهاش آویزان هستند نصب کردگیان، بسیار کاری دزدا را دشوار کردگیان. انا وقتی که پیش کامرا که نبود دزدک پلیس میخپید، 100 قسم میخورد که نکردم، وجدان انسانیم نکردم، به خدا که نکردم. نه که کامرا برآمده و قسماش به کار نمیره. با چی خاطر؟ به خاطر که کامرا چهرهش گرفتگی کو دزدا را و شستی پیشینه‌شون نیست، قشاق شدن بیچاره گیشنه. الان کامرا بسیار ضرر رسون، فقط الان دزداده
خیلی ببینین این خانم چه خیلی دزدی میکنه. راستی گپ عقل آدم راست نمیگیره. اگر همین کامera که نمیبود آدم یک جو میفهمید که همین خانم هم خیلی دزدی بکنه. اگر امو کامera نمیبود عقل آدم راست نمیگرفت که امو خانم امو قطی های آب از زیاده 15 دانه داره چه خیلی در تای کرتش بجا میکنه، جاگا میکنه، جا میته. عقل آدم راست نمیگیره. اول شما با دقت باشین، اول دست تر میکنه، در اون تجهیزاتی هست که میشکه، یعنی میمولا، بعد او کراوکر میبینه. این علما عقلش نمیگیرن که او قطی را اوجا چه قپیده که از تاثیر همین کامراها انسان ها هدایت مییابند. یک برادر هندوستانی را بید در وقتی دزدی همین کامرای آویزان در نوار میغلطه، همین بعد همین دزدیش قسم میخوره در پیش همون کامرا و در پیش چی قسم میخوره که دیگه حیاتی دارم دزدی نمیکنم، گوشوش تا میته میگه توبه کردم براش راست میره هدایت. این نوار برادر هندوستانی که در سایت اینترنتی پخش میشوه میلیون دزدا میبینه. دزدا که میبینه هدایت میابند، راه راست انتخاب میکنن، نان حلال میخورن. این برادر هندوستانی اینقدر زاله و تولا میکنه در نزد پلیسا که دیگر تکرار نمیکنم، دیگر جنگ نمیکنیم، دیگر دزدی نمیکنیم. پلیس به گپای باور نمیکنه، میگه اگر رو کامera که نمیبود تی کارت دوام میدادی. خلاص که به گپ دزد انا مقصد باور نمیکنه، دزد دیپورت میکنه، دزد میاد به تاجیکستان. انا دیگه دزدی را بس میکنه، راه راست پیشه میکنه. کم کم هنری سراندگی که داره در دلش شوق و هوس داره، اینا اوزی حافظ شده است. اینا توی تاجیکی را آباد کرده گشت است. السلام علیکم السلام ایدو کئی آرو ہے پیا السلام علیکم السلام ایدو کئی آرو ہے پیا مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک آئی دل میرا دل جانو میری ہوتا ہے دل ہوتا ہے دل میرا دل جانو میری ہوتا ہے دل جان میری تمہاری تمانے نہیں مبارک عید مبارک خوب بینندگان عزیز، رسیدیم به پایان نمایش دوم برنامه راهبرا که از طریق استودیوی کرون فیلم پیشکش شما گردید. برنامه راهبرا را شما می توانید هر هفته در فرجام سلسله فیلم عالم کودکی تماشا کنید و حلاوت ببرید. برنامه را با سرود برادر روزبان که به زبان تاجیکی برای بچهای درواز می‌سراید به فرجام میرسونیم. خیر تا برنامه آینده، خدا نگهبان. شعری درواز برای بچه‌های دروازی خراب چاره بگرده گپش کاکای منزی دروازم و اسموکی کوچوازم موکی دروازم من بتای میری کار بوتی تو پردوزم موکی دروازم تو سکرونی تو سودان مونیس کمروزم موکی دروازم من با کوخ و کمر و دشتی تو مینوزم موکی دروازم درواز چون شمالی مایستر دورم بیایوتی قربانت شوم من سلایشا گنازی کردای ابرویشا تگی سلیمانای بیایوتی قربانت شوم من شک برآمد باشی کوره так таки підорі катори біо йорки курбонат шаваман.
راما خدا در کارات مرا را توتیا خدا در کارات مرا را توتیا شرایط ندارم شرایط اکا شرایط ندارم یاس شرایط ندارم من خمام دانشجویم شرایط اگه دارم شرایطم کی نه کسی نگی کی نه اکا یاسم دل یاسم شرایط ندارم اکا شرایط اکا یاسم شرایط راما خدا در کارات مرا را توتیا الله اکبر شرایط ندارم شرایط ندارم زندگی کی نه اکا بازی زنگ بزنم شرایط ندارم شرایط ندارم اکا شرایط ندارم با همین هم اکا پرابلم شد گوش کاکا تلفن تا برو چه میگی اکا بلوتوث تگیری اون که شرایط میپرتم تا پدیده نو بخشیده به سولی جوانان غمخواری کسی غمخوار نباشد کامل جان قربان علی سراینده جوان و خوش صدا با کلیپ نوی خوش توی خوش دیال مادری من کلیپ نوبتی کامل جان قربان علی زیر عنوانی با مثل مادرم هیچ مادری نیست با مثل مادرم هیچ مادری نیست با نزدیکی از تمام نقطه های فیتا فروشی دسترس نمایید مادرم